مادر جان، چی شده شاهمیر؟ برای منت کشی از زنت که قهر کرده اومدی مشورت بگیری؟ مادر جان برای چی بهم اجازه نمیدین برم؟ اینطوری به درس خوندنم آسیب میزنین. مثل اینکه فکر رفتن هنوز از سر تو نیفتاده. مادر جان سعی کن درکم کنی. امتحانم نزدیکن. خواهش میکنم. برای چی منت منو میکشی؟ برو به پای زنت بیفت. اگه اجازه داد فردا صبح برو. اجازه اون نه. به اجازه شما نیاز دارم. چون میدونم تو این خونه آدما که هیچی. برگ درختها هم به اجازه شما نیاز دارن. این که درسته، ولی ببین، زن و شوهر حتما باید با هم مشورت بکنن. مادر جان من مشورت کردم. اون هیچ مشکلی نداره. جدی؟ هوری؟ هوری؟ مادر جان برای چی صداش میکنی؟ من که گفتم هیچ مشکلی نداره. باشه، خودم باش حرف میزنم و ازش میپرسم. مادر جان کارم داشتی؟ آره. تو بهش گفتی بره؟ وقتی بهتون میگن نه، شما بچه ها چرا انقدر لج میکنین؟ مادر جان آخه واقعا خیلی واسه درسش دلشوره داره. پس خیلی خوب، پاشه بره. برای چی اومدین از من اجازه بگیرین؟ برو برو، من که گفتم برو. مادر جان شما ناراحت باشی من چطوری برم؟ خیلی خوب، پس بگیر و همینجا بشین. بذار همه مراسمای ازدواج تموم شه، رفت و آمد و بازدید آدم ها سبک بشه، بعد در مورد رفتنت فکر میکنیم.